سلام، چطورین؟ من کیمیام. به منطقه من خوش اومدین. توی هر قسمت از برنامه وقت تو هدر نده میریم سراغ خلاصه کامل و جزئی از یک فیلم. توی این قسمت ما تصمیم گرفتیم بریم سراغ فیلم امیلیا پرز که امسال هم توی اسکار با نامزدی در 13 رشته پیشتاز بوده. نامزدی در بخش‌های بهترین فیلم، بهترین کارگردانی، بهترین بازیگر نقش اول مرد، بهترین بازیگر نقش اول زن، بهترین فیلمنامه غیر اقتباسی، فیلمبرداری، طراحی تولید، طراحی لباس، تدوین، چهره‌پردازی و آرایش مو، صدا، موسیقی اوریجینال و ترانه اوریجینال. امیلیا پرز در IMDb امتیاز 72 از 10 رو گرفته، در راتن تومیتوز امتیاز 76% و در متاکریتیک هم تونسته امتیاز 71 از 100 رو بگیره. حالا بریم سراغ خلاصه این داستان. این فیلم موزیکال تبهکاری داستان زندگی پرفراز و نشیب یه وکیل به نام ریتا مورا رو روایت میکنه. زنی که باهوش، جسارت داره و خلاقیتش زبان زده، اما زحماتش همیشه نادیده گرفته میشه. ریتا تو کارش یه نابغه واقعیه، همیشه دنبال اینه که بهترین نتیجه رو برای پرونده هاش بگیره، ولی تو محیط کاریش بیشتر وقتها کسی تلاشاش رو نمیبینه. فیلم با یه پرونده پیچیده شروع میشه. رئیس ریتا یه کار غیر ممکن بهش میده. باید یه قتل رو طوری جلوه بده که شبیه خودکشی به نظر برسه. ریتا با تمام مهارت‌هاش تمام تلاشش رو میکنه و بالاخره موفق میشه پرونده رو به نفع مشتریشون تموم کنه. ولی وقتی زمانش میرسه که به خاطر این کار سخت و هوشمندانه ازش تقدیر بشه، رئیسش تمام افتخار رو برای خودش برمیداره. این اتفاق ریتا رو عمیقا ناامید میکنه، چون حس میکنه هر چقدر هم که سخت کار کنه بازم کسی ارزش کارش رو نمیفهمه. بعد از دادگاه ریتا برای چند دقیقه استراحت میره دستشویی. همونجا یه تماس عجیب دریافت میکنه که زندگیشو برای همیشه تغییر میده. صدای پشت خط، صدای آرام اما محکمه که ازش میپرسه میخوای پولدار شی؟ و ازش میخواد که تا 10 دقیقه دیگه خودش رو به یه آدرس مشخص برسونه. ریتا که از یک نواختی و بی‌ارزشی زندگی روزمرش خسته شده، تصمیم میگیره این دعوت رو قبول کنه. وقتی به آدرس میرسه، چند مرد ناشناس میان، صورتش رو میپوشونن و اونو به یه مکان کاملا مخفی میبرن. اینجاست که ریتا با مانیتاس دل مونته، یه رئیس کارتل خطرناک و معروف روبرو میشه. مانیتاس که زندگیش پر از خشونت، قتل و جنایته، یه آدم کاملا ترسناکه. ولی این بار خبری نیست که همیشه توی اخبار دیده میشه. حالا روبروی ریتا یه مرد خسته و درمانده نشسته که دیگه نمیتونه با این زندگی پر از خشونت ادامه بده. مانیتاس به ریتا یه پیشنهاد عجیب میده. اون ازش میخواد که جنسیتش رو تغییر بده، مرگش رو جل کنه و زن و بچه‌هاش رو به یه جای امن بفرسته. دلیل این تصمیم هم اینه که حس میکنه بالاخره یه روزی دستگیر یا کشته میشه، ولی با این نقشه میتونه خودش رو از این زندگی نجات بده. ریتا اولش شوکه میشه. این کار نه تنها خیلی خطرناکه، بلکه تمام حرفه و آینده کاریش رو هم ممکنه نابود کنه. ولی وقتی مانیتاس بهش مبلغ هنگفتی پیشنهاد میده، بالاخره قبول میکنه. اینجاست که داستان اصلی فیلم شروع میشه. ریتا اول باید یه دکتر پیدا کنه که بتونه این جراحی پیچیده رو انجام بده. جراحی تغییر جنسیت نه تنها خیلی سخته، بلکه پیدا کردن کسی که بخواد این کار رو برای یه خلافکار بزرگ انجام بده خیلی پیچیده ترش میکنه. بعد از جستجوی زیاد بالاخره یه دکتر قبول میکنه، ولی تنها بعد از شنیدن داستان زندگی مانیتاس. در طول این ماجرا ریتا با جسی، زن مانیتاس، آشنا میشه. جسی از زندگی مانیتاس خسته شده. اون همیشه آرزو داشته که یه زندگی آروم و بی‌دغدغه داشته باشه، اما خب ازدواج با یه رئیس کارتل باعث شده همیشه تو ترس و ناامنی زندگی کنه. با این حال هنوز تو دلش یه عشق عمیق به مانیتاس داره. مرگ مانیتاس به شکل حرفه‌ای صحنه‌سازی میشه، مراسمی برگزار میشه و تمام دنیای خلافکارها هم باور میکنن که مانیتاس واقعا مرده. بعد از جراحی، مانیتاس با هویت جدیدش، امیلیا پرز، یه زندگی تازه رو شروع میکنه. تو همین فاصله جسی و بچه‌ها هم به جایی امن در سوئیس نقل مکان کردن. 4 سال میگذره. ریتا حالا تو لندن زندگی میکنه.
توی یه روز عادی وقتی توی رستوران با دوستاشون نشستن به طور کاملا اتفاقی متوجه امیلیا میشه. این دیدار که برای ریتا شوک‌آور و هیجان انگیزه، متوجه میشه که امیلیا از ریتا میخواد که بهش کمک کنه تا بچه‌هاش رو دوباره ببینه. این درخواست امیلیا پرز ریتا رو دوباره به دنیای پیچیده‌ای میکشونه که فکر میکرد پشت سر گذاشته. ریتا با هر سختی که بوده جسی و بچه‌ها رو دوباره از سوئیس برمیگردونه. امیلیا حالا تبدیل به آدمی خیر شده و به آدمای زیادی کمک میکنه، در حدی که اونو توی اخبار هم نشون میدن و آدمای مختلفی هم ازش کمک میخوان. جسی و بچه‌ها حالا پیش امیلیا زندگی میکنن، در حالی که فکر میکنن امیلیا دختر خاله مانیتاس بوده. جسی که حالا آزادتر از قبل شده رابطه مخفیانه‌ای با مردی به نام گوستاوو برقرار میکنه. گوستاوو و جسی که از قبل هم همدیگر رو میشناختن حالا برنامه دارن که با همدیگه ازدواج کنن و با بچه‌ها در خونه دیگه زندگی کنن. وقتی امیلیا از این ماجرا باخبر میشه خشم و ناراحتی شدیدی رو تجربه میکنه و میخواد که مانع رفتن جسی و بچه‌ها بشه. همزمان با اینکه جسی رابطه جدیدی رو شروع کرده، امیلیا هم با زنی که در جریان کارهای خیر بهش کمک کرده رابطه برقرار میکنه. گوستاوو و جسی که تصمیم دارن فرار کنن توی یه خونه دور افتاده پنهان میشن. ریتا و امیلیا هم به اونجا میرن تا جسی و بچه‌ها رو برگردونن. امیلیا هم که حساب بانکی و کارت های جسی رو مسدود کرده حسابی خشم جسی رو برانگیخته. جسی مدام میگه که این حساب بانکی و کارت های بانکی مال مانیتاس شوهرم بوده، در حالی که خبر نداره امیلیا همون مانیتاسه. توی درگیری هایی که توی این خونه متروک اتفاق میفته جسی متوجه میشه که امیلیا همون مانیتاسه، اما توی درگیری ها و کشمکش ها ماشین از صخره سقوط میکنه و منفجر میشه. توی این حادثه جسی، گوستاوو و امیلیا هر سه میمیرن. حالا ریتا رو میبینیم که به خونه برگشته و بچه‌های امیلیا و جسی رو در آغوش میگیره و بهشون قول میده که براشون یه زندگی بهتر میسازه. فیلم امیلیا پرز هم در همینجا به پایان میرسه. شما تصمیم بگیرین که دوست دارین این فیلم رو ببینید یا نه. اگه به فیلم موزیکال علاقه‌مندین تماشای این فیلم رو از دست ندین. فایل زبان اصلی فیلم با زیرنویس فارسی و بدون سانسور رو من توی کانال تلگرام قرار دادم. شما میتونید به راحتی دانلود کنید و تماشا کنید. لینک کانال تلگرام رو در دسکریپشن همین پست قرار دادم. شما برام بنویسید که فیلم امیلی پرز رو دوست داشتید یا نه. به نظرتون حقش بوده که در 13 رشته مختلف در اسکار امسال نامزد بشه؟ برام توی کامنت ها بنویسین. برام بنویسین که دوست دارین خلاصه چه فیلمی رو بدونین. مرسی که تا آخر این ویدیو هم با من بودین. اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید و اگه دوست دارین از ویدیوهای بعدی من با خبر بشین یادتون نره که کانالمو سابسکرایب کنین. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید.